پیش ام ایدی بود. لیلا نیست کورنه صبحی به مونه زیر سرا که خواهم به ایدی اطلاق بستونم. نام اطلاق امضا کنه. به نام راست برای بود. سنونم چقدر بیحالا. رفته کاری داشت برای مامان انجام بده زودی برگرده. میگم خبر وکیل داشته با زنگش بزن؟ زنگ زدم اصفهان نه به کیا؟ یه پرونده داره که شاید بعد از ظهر برسم. باید حتما برم استرش بزن. یعنی در تعجب داشت تو لیلا آزاد بودی. لیلا چه باید آزاد؟ من نگم ایدی همه تونه گردن جلو. یعنی اونو باید بپذیرفتن و فیلم خود تو وقتی خودیگی فیلم خود دائم شد. یعنی سر یو. فیلم هم که بیدین باید حتما اون زندان برشته. یه وقتی مثلا احتمالا ایدی که ما مجبورش شده میگه حرف بزنه مجبورش شده میگه کار کنه وقتی خوش و گردن بجره یه قانون چه خوش اعتراف کنه قبول داره حتما گفته ما مجبورش شدم و حرف بزنه مجبورش شدم ولی خب سند هم نه علاوه بر یه سند هم نه سی ضمانتش حالا مهم نیستی چه آزاد و بیه بس چینه کار اطلاق انجام بیان با شرشون خلاص و بوی سر قولش زیاد نیم و حساب کنی ولی چشی گند؟ برسی سر قولش نیو به حساب کنی ولی نامه معذری قانونی گم امضا کنه بیارستیم همینطوری علیه کنی و به اینقدر دراز سر آوردن که یکی نده ایدون رو باچه بکنم به نظرم تا نامه نیاره ما اصلا هیچ اعتمادی برش نارم یکی ایگو بده میاره ایدیسی چقدر تلاشه کنه ایدی آزادو بود احساس کنم نقشه‌ای داره نقشه خود اعتمادا داشته باید تو باید منتظر همه چی بویه همه اتفاق احتمال داره بیفته هر چیزی نه با آمادگی داشته بایستیش ولی خود شانس رو دی شکایت نکه هیچ وقت شکایت میکرد بعد یه دوزی بیاد نه ما خود چیه رو قانونی نه سر میدارم اگه شکایت بچری حتما بیستد زندان خیلی شانس رو دی ولی ما هم پا خوش گیر بی چون اگه پا خوش گیر ببین کتار میرم من به خاطر جیان ایدی خواست ایدی نازاد کننده 100% شکایت دی که منده کتار بیو میکنم او قانون میرم ازم تا انده برج طلاق تا چیسته رضایت شوبه ولی یه تعهدی شوبه سوچی دم زنده دخالت نکنن باید این کارو کنم منده به راحتی مثل ساریگل اون موقع یا دوباره از این اصلا شانس به هیچی ناوردم ما مثل چطوری زندگی واقعا بعضی وقتا متوجه میوگم آدم بعضی موقعی افته سر یه زنده بدشانسی یا سر پشتن بدشانسی آدم واقعا هم یک سره پشت سر همه با نه که دیگه حالا یک سره یعنی اصلا خوی آرامش میبینم نظرم باید چیز ولی قربونی هیچ کنیم وقت فکر میکردم ایدی بخوایی کارشو نکنی اصلا مخواه یه جور خاصی مثلا ایدی کندی فکر میکنم بخواه ای بلانه سرم بیاره زارش خیلی مظلوم بی اشکه فکر نیشه واقعا تو نگه پشتی مظلومیتش اصلا حرف لیلا هم میتونم بپذیرم که
درمگو نونم هتن این خواسته که ما مجبورشی کردم آخه آدم او کمربنده کیزه و ما و خواستن نبید نونم مثلا نونم گیر جوریم بله که داری چی کار میکنی ایلنا؟ اسم عروسکت چیه؟ پانیل؟ مانیل یا پانیل؟ بیا فاطمه بله چی که خواستی بیا امضاشون کن گوشون ده بکیره واقعی؟ واقعی کن بیا سکشون کن این خدا چیزی نیستن که بخوام تقلب خون نام شد دروغ کنم با جزئیات هم سگید کنم سکس اوه وحشی رو بیرد نه امضای بدیه؟ ها جان امضای وکیل همه کارا قانونش هستید کن هیچی نگردی؟ چکار شده چی بیانه سوال پرسیم من یا بیچ من هیچی نگو براعتی امضاش کن به راحتی خنم باز برداشت زندگیم سی مهمه قبل یه هم که این رو امضا کنی برای ببینش بعدش امضاش بکن به دوست دارم یه بار ببینم زندگی سیش مهمه این بار یه نش باختتون کن وظیفه من انجام ده باش ایدونو مثلا با فکر کنمش ولی آسونم نیست با من بلاچ ساتون بازی خیرش بکنی؟ نه پایگون ایدونو نبا فکرش کنم دیگه ایدونی اصلا فکر نکن ولی آسونم نیستی نوعی چقدر آدم آسیب میبینه وقتی دوبار به زندگیش اشتباه کنه یعنی علنا بوده به هیچ کسی فرام اعتماد کنه اشتباه هم جزئی از زندگیه یاد او کتکلی که به عرضه افتم کلا داغونی رو با ولی به یکی فکر کنم کمکم که بچه من نجات دم من خیلی سختی از کمکم بی ولی هیچ وقت بهش نمی‌برگردم نباید کار بکرد زندگی خوبی داشته حالا شاید هم کارش تحت فشار به چی کار انجام داد ولی بازم دلیل نیم بازم کارش درست نبی نباید کار انجام بدهی تو خود چیزی که خیر رسید یه ناراحت نبابوی با خوشحال بوی یه برگل دامه بیا برو همین الان ایدی نبینی تا ساعت داری یه رضایت بیا آزادش کن
باید فقط خود ببین نقشه رو کشی معیدین آزاد میکنم دست در نکنه رای هر روز لبسته سیما یعنی چی؟ یعنی همین یعنی ما وقت رنگی رو گیر یعنی ما هیچ وقت آزادش میکنم او بلایی که سر ما آوردن کسی الان که امضاش کنم رنگ خیلی خوردوری یعنی چی؟ توی بکن یه برگردن نیستن خب یه برگردن من تکت کیشنو کل رسه که بخواید شرکت ببر خیلی تمام. خوردوری تو دیگه تمام عزیزم دیگه تمام یعنی چی؟ فاطمه تو من نه، میخوایی آزاد. بگردم ایدین آزادی کنم شما به خیشانم خیلی تو خیلی ذات داشتی با ذات بیم ما بی ذات بیم یعنی چی؟ کتی یاد گیره یاد نگیره چی حتی ما چیه خو یاد بگیر تو یاد زمان تا قطع کنی یاد بگیر کتی یاد گیره باطنا کم چرت پرت بگو بیا با هم بریم هیچ توی تو خوب رب نزن ایگو مازادش این نامیت هیچی کم نیارستی تا سگو خیلی کار جانسی تا فکری تو من زندگی با ایدی نترسی حق طلاق فرستی میسه میسی ما هم ایگو مازادش میکنم میفهمی؟ توی باطنا فاطمه ما فقط لیلا خالی سگو یه بار یه بار حداقل سگو میخوام مثل ما رفتار کنی مثل خود رفتار کن میترم دونی چقدر طول کشید تا اینو درست کنم عذابم دوی نه یه هرچی بگذشت برای سگو حق طلاق مساوی با همه اینو یه زن چقدر طولی کشید تا حق طلاق شو بسونه من راحت سیدی من سنگه مرسی لطف کرده الان هم واسه تا دستت خوب بود الان بینو خدا بد رفتاری باید میکنم باید خوش رفتاری کنم تا دستت خوب بره یعنی به خاطر دستت خوب بود دستم خونه رو بود چه؟ با هم موقعی گفتم خوب بله که بگیم مورم ایدین آزاد کنم آزاد میکنم چقدر چیه تو خوبه مندل بارم توی متاسفم سید واقعا طوری نی متاسف بود لیلا بیا چیه تو چیه تو اصابم خوب ما آدم بده نیستم چیه تو بخوام ترکیبون روشن خبر روشن دیگم لیلا مو رضایت به ایدی نیدام و یعنی چی؟ نیدام رضایت مومم ایرو که نظرتون رو جلب کنم بریستان با ای دست ناقص ای پاسگاه او پاسگاه ای دادگاه او دادگاه ای وکیل او وکیل تا بگی نه میتونم یعنی واقعا چی میتونم میتونم بدی خیلی لرقم دقیقا یه کار خوبی بکن دیر از جونه اصلا مرده دقیقا دلم سید بسوزه نه خیلی یه کاری کنم مثلا موزینه که بیمارستان بید کش بگیرم میدیدم ها هرچی حداقل اگه مردی دلم سید بسوزه نیاز به دلسوزی کسی نیست کسی که خوب و خوبه دوش خود چقدر دل سزینه ساخت اون زنه آدم خوبه بی اون زنه رفیقم بی نجمه خیلی دار خوبی بی خدا بیامرزش من به خدا یه بچه دمی داشتک کلی سختی کلی زحمت آخر عاقبتش نباید بی 60% سوختگی داشته هنوز مشخص نبود علت سوختگیش چی بود گناه داره واقعا دلم سیش لاد آدم خوب میشه خوب حتی اگه بمیره نه درد دست فراموش کنم سیما ولی به نظرم یه خوبی که در حق ایدی در حق تو زیاد بدی نکی میتونم هر کاری که از خواست ما بی ایدی در عقمو بدینه که؟ کی گفت ایدی در عقمو بدینه که؟ اون کتکلی که منزه همش اونو بدونی در حق ما که ایدی وای چقدر خوبی کاری دارم من به خاطر دست میشکست الهی بینی چقدر در حق بدی که دستم میشکنم ما بدید بیا خاطر اصلا کلا نونی چی بید میدش اصلا به نظر ما بحث نکنیم بهتره خنده میابدی میتونم خنده والا ما یه بلا به یکی چی نگم دست در نکنه رای نامیه دیسته آورده این خوام بفهمی یکی که زیر روی کشستید ای چه حالی داره یکی زیر روی کشستید و نیتری هیچ کاری کنی او چند روز واقعا داشتین روانی میگه حتی به یه فکر کرده بیم که خب بده بکشم فکر خوب به نظرم خوب بیشتر نمیشه یادت بود که زیر دست منش کنه ای تو یاد خب بردم خود کردم بچه هم نشکستن یه دوز ساده ای از استر کالوسا خب آتیل بگیرم که دردت نگیر اصلا تکون نخوره انده ترس هم که دست تا قاتل بگیرم
نمیره. چقدر زمان داری؟ خیلی زمان داری دونی؟ بده از آن نخرد غذا به نصف اون راه دفاعی که نداره نمیره واسه. نه خیلی درسوز دلت بسوزی و پیاز دلت بسوزی میبینه زنان معلوم نیست چی دونه چی خیلی چی ایره بخواست از وقت خلافکار دونه ایدی ساده ایدی مظلومه میتونه مثل بقیه رفتار کنه اگه یکی زش اگه زندان یکی بزنه چی میتونه خوش رفتار کنه نبینش ایدی تو وحشی و بیچون ایره منه داشت مشیر شکم ولی کی نداره الان خودم بره جفتش میزندان شیرش که تمرکز بزنه نیکنم داخلی بند هایی بکنم داخلی بند حرف آخرت همی بیدی همیون ها همین یو خب نی نه مطمئن؟ رضایت میدم نه بره باش مره خداحافظ ولی این کار تایستی تو خوب نیست بل تایسیم خونه بود مهم باش نیست مره درم پای سرت بود حالا بینیسی کی بدی بیرم چه موبایل دید باش من نوکرتم دورت زرد کنم این دستم بستم بس خدا حافظ خدا واو شت مردا چه پرونه چیزی خوش او خوش میاد ماسه کنه یاد بگیره با همین تو صحبت نکنه اومد حق طلاق به تو نداره ایدی بس رضایتش نده خوشم میاد رضایتش میخوام یکم بفهمن ناروزن یعنی چه مثلا یه کاری رو بکن انجام بدن بعد از اون او کار انجام بده هم متوجه بگن یعنی چه این مهم نیست برای درک تو فکر نه من فکر که سیما مهمه اصلا سیما مهم نیست هنوز او روستگی منه نه چطوره تو فکر نه چه الان برای شکایت کنید چی بود؟ من حاضرم برم زندان ولی رضایت و عیدی ندارم یعنی چی؟ چه خوش فکر ما مثل دوارگل بدبختی هم که معلوم نیست البته لیلا خیلی رای به نه هیچی نبیخواستیم زورت بیاریم فکر مثل ما دوارگل بدبخته که آوارشون که پرمون هم آواره کنه ولی خب به نظرم تو بود چیزی که خیلی رسیدید یه خواستی حق طلاق بسون نیسته خیلی خوبیم ولی اگه بدم وقوم خیلی بدم خب کار به خاطر خود واکنی اگر فکر شکایت کنه خود به درد سری افتی احساس کنم با نقشه اومد جلوی تیمو بزنمش که دستش چی شو بود من نیست چقدر هیامه کرام خود الان با نقشه و یا بی نقشه متاسفانه اتفاق افتاده دستش هم اشکست یعنی الان شکایت کنه درجات نبون زندان به نظرم به خاطر خود خاطر آرامش خود یعنی شکایت کنه به نظرم این تو چرا یه شکایت ره چون بجوری با اعصاب ناراحتی و اعصاب خوردی رفته به نظرم را چی شکایت کنه نه شکایت هم که اوضاع شرط اونا میگم آزاد به نظرم باش چنار بیاید جوری تو خو حق طلاق بشی سی بگو خو یه تعهدی همش رسونی با دوتاش ایدی دوتاش امضا کنن چه دیگه بیت چون وان نه حق نارن نه خودتا نه لنانه کسی نبخوان اذیت کنن یا زنده دخالت کنن تا زمانی که مراحل قانونی طلاق بگیرین و دیگه هرچی به هم رسی زنده خوش رستم تو خوش اشتهاتم انگار باز رو بیزه دیدن از موقع که ایدی رسم زندان این نفس راحت چشی این نفس ها راحت کشن میخوام فقط غذا بخورم حقش بیایدی حقش بید بچه خوش بچه پسته بید مثل آرمیزا رفتار بکن خوبی هم داشت خودش خوبی هم داشت اما نه انگار قلبم راضی نیو خوبیش بینه
انتظار بس درسته دارن نباید انتظار داشته بایی و خیلی ها خب ولی مثلا از دست هم آمدم که به عیدی خیلی انتظار داشتم. آدمی متاسفانه وقتی یکی بدیش کنه دیو خوبیت کلا کم رنجی بوین فقط او بدیه جلو چشمته فقط او بدی نبینی یادتی رو خوبیه لن هر کلی هم که لیلا زیبی و مثلا خیر زیبی میکنه اون چند درصدش درسته میدونی بابا کی بپرسم؟ چی؟ بابا زینب بپرسم جریانه؟ اگه ایدون زن داره چه مثلا دوباره خواست باش ازدواج کنن پس یه موضوعی بی چون خود خیرم رو میگو ما وقتی که لیلان دویمیش گویم ایتالی زن بسونه هر کنه که خود دوست داشتی لینا عشقم لینا بیا مامان بیا زندگی من مگه دوست نداری نهار بخوری؟ ماکارونی چی بخواد بیاد مامان؟ ها؟ چی بخواد بیاد؟ به مامان جون گفتم برای نهار بیاد نمیاد آره عشقم برای مامان جون غذا درست کردم بگو خب گفته میخوام بیام تازه شم دخترم و رفتم مهد کودک ثبت نام کردن گفتن از ماه دیگه بیاد لنا بره مدرسه چیه؟ نمیدونم مامان خواهمت استراحت کنی؟ پاشو برو عشق مامان برو تا من نهار بپسه مامان جون رو زنگ بهش بزنم بگم شما دیگه کجایی نیومدین برو عشقم بپر ببینم بلدی نه از همین بالا از همین بالا از همین بالا 1 2 آفرین مامان جان مامان تو خوابی رو؟ ها مامان بابانو دعوت کنم گم سینه‌ها بیان رو علی یعنی نوم مرخصی؟ نه اون میدونستم مامان تو باز میره چی کنی؟ ها؟ ما فکرم مامانیره ندرستون واز کردن ابدون سامتنی هیچ وقت آیفون نیزه یا باز نما بیسید؟ چیه؟ لیلاه؟ برجشت؟ ها سعی یعنی بیاید بابا میره بیرش کشنش باز خمه چته؟ کار بدم یاوت بچگان کار من کار بکنم سر زرزر من کن بیا کی نباخت آوردی؟ همین آن کسی که اشکالی کنه همین نه چرا دست آمدن باکتا بیا با کم یا شد اینجا بخونمش بعدش که چه فاطمه خوندیش بعدش چه خب میگی چه؟ ببین که باید صحبت کنم دست رو تا باید صحبت کنم نه اقلا ما باید صحبت کنم باشه بگو میگه چه ولش که بگو میگه چه بگو بچه‌ای حالا حرف بزن سن دیگه هم چرا شکایت کردی؟ بچه خب معلومه کیه نه اطلاق است این رضایت نیست من رضایت نیست ببره جان که وسیلتا بذار یکم فکر کنم خانم اشکالی دست چیرش کنیم باید مشاهده نه بچه فکر کنی ایخه من فکر کنم رضایت باید بگم باش رضایت کن همین یه نامه یه چی بنویسی پیغام جلوی حیوان رضایت داد آدم حرف دهن زنه تو برم اگه باز دیام حرفش ده تاوی دیام سرا باش باید شکایت پس بگیره آقای فامیلتون چه نفهم شریف؟ شکایت پس میگیرم برم آقا من نه شکایت با پس بگیره همین. ای با رضایت داد شکایت اینه که چه کنم؟
بگیرم نه همین حالا نه ما مثل نیستم عزیزم هر موقع رضایت ایدی ما سرا با هم میریم عزیزم تو برای تو دادگاه مثل میرم نیستی؟ تو برای دادگاه میرم نه کنم تو فری مثل نیستی؟ ما مثل نیست آقای کامی تولندیسان با میری درست کن؟ بله. و یه شرط مرضات دارم که همین الان شکایتشو پاک کنه بده شکایت هم ناشته بود نتونه شکایت کنه دیگه شما قاضی نه خیر خدا همین من خب همین بودش دستت چه بگی بودش ما رضایت داریم ما تا آخر ما فوق زیادش یه دیگه دارم ولی ما تا آخر عمرش روی باسته سکو خودتی حرفت همیشه دتایی نه گفتی خواهم مسابقات دیم روی مسابقات ها طلاق نامه ما بیار رضایت دون دی تو برای دادگاه میرم کنم فری تو رضایت تا پس بگی من تو رضایت من حالا فعلا امروز میخوام مراسم برم همون دوار امروز خواهم مراسم همون دوار که بعد گویم بعد صبح ده امروز میتونم جون کی نبینم واسه راستگی جان لنا باباش بیا شکایتت پاره کن برای تا برم شکایت پس بگیرم نه شکایت با برای کلان تایی پس میکنم قرار مساعد یاد نیست باباش وای پاک کردم یه بار زمان نداره رسیما همین حالا پیغام ما فقط یه دیه آرومم من خیلی ما یه آرومم دیه احترامت بدم یکی که زندان بمونه عیدی به پوسته خب باز هم مرد من همینطور نیستم ما الانم شکایت نپس بگیرم تو صبح ایدی نیتری آزاد کنی؟ گم جون به چه بخرم گم جون باباش باش خانم رو برای پیدا تا بعدا بله دستم برم کنم دیدی بعد گفتم یه شکایتی کنه و اشتیار بیاسته و تو چرا و اشتیار بچرا شکایت کنه هدف شکایت آزادش کنم یه مد چاره دی هم حسه پیل دیه نارم پیل دیه بداشتم حتما خود تو دیش هم چه بدی بابر زندان تو الان دستش کندیه تا 6 ماه زندانی داره فقط دیش نیسته چه بگی فقط دیشه بدن پس شم دیگه چاره نیسته تو از این بعد درست رضایتی دی ولی خواهد او هم حق طلاق بشرفتی هم یه تعهدی سنین چه دیگه ما زنده دخالت نکنن ضرر نیکنیم نظر میوسط آقا پلیس با مامانی کار داشت بگو خواه بعد اومده بود اینجا مامانی هم قول داد بره امایدی آزاد کنه دوست داری امایدی آزاد شه؟ نه دوست نداری؟ نه وضعیتت کرد مگه؟ نه ماما چی بخواد بیاد ها؟ چی بخواد بیاد کسی نمیخواد بیاد آقا پلیس اومد اینجا و رفت رفت کجا رفت خون سر مأموریتش بیا بابا ماما ها؟ ماما چی بخواد بیاد آره عزیزم قرار بود برای نهار بیاد نمیدونم چرا تا الان نیومد خواهی زنگ بزنی بهشون بگو چرا نیومدی؟ چه خبره مراسم بعد از ظهر من اصاب من سمی نجمه خورده خیلی دوباره خوبی بیم اصلا تعجب بکنم تو صبح برده بیمش بیمارستان شیراز بی آه، شیراز دکتر خوبی داره خب سوختگی بین کل سوختگی از پایین بی بالاش اصلا نسوخته از پایین بی 68% هم سوختگیش ماما بی کجا مامان جون خدا به تو بشرم کنه نداشت مخصوصا او بشه فلجش بچه‌ش هم فلز بی اونم مادرزادی اه لم بیک اوه اصلا اونم سخم ناراحت بود سیخو ناراحت خب همه مشکل دارن هیچ که بی مشکل نیسته فقط نوع مشکل فرق کنن از وقتی که مثلا کمیارا میگم با نه خیلی بیشتر از ما هستن که آره ماما چرا نیومدی خونه ما بود ماما بگو ماما ما کارانه درست کرد اه.